تا حالا شده یه ویروس بیفته به جون مهرات و یکی یکیشون رو نابود کنه؟ خدا نکنه گیرش بیفتی. آسیابادی رو امروز اینجا با هم یاد میگیریم. سلام، میلاد حجازی ام. اینجا داخل پیج شهرخ. امروز قراره یکی از تکنیک هایی رو با هم آموزش ببینیم که هم در وسط بازی و هم در آخر بازی به دردتون میخوره. بحث استراتژیک که بخوایم با هم بررسی بکنیم مربوط میشه به خونه‌های قوی و ضعیف، خطوط قوی و ضعیف و نکات کلیدی که باید از مفاهیم پایه ازش استفاده بکنیم. اما بحث مهمی که امروز با هم در ارتباطش میخوایم با هم صحبت بکنیم مقوله تاکتیکه. تاکتیک خب تم‌های مختلفی داره دیگه، مثل آچمزی، کیش برخواستی، حمله دوگانه، که خب یکی از بحث‌های اون آسیابادی هستش که خب خود آسیابادی عملاً اگه بدونید له میکنه یه ماده‌ای رو دیگه. ما داخل شطرنج هم به خاطر این له کردن مهرهای حریف و نابود کردن مهرهای حریف ازش یاد کردیم و اسم این تاکتیک رو آسیابادی گذاشتیم. با هم بریم چند مثال ببینیم که بتونیم بهتر این مقوله رو یاد بگیریم. توی وضعیتی که براتون به نمایش گذاشتم که یک تمرین دستی هستش و تو بازی خاصی اتفاق نیفتاده، بازیکن سفید خب عقبه. اگه دقت بکنید یک فیل عقبه لحاظ سواری و 2 تا پیاده اگه بخوایم برابر بگیریم یه امتیاز بازیکن سفید عقبه. توی این وضعیت بازیکن سفید تصمیم میگیره که وزیر خودش رو تو خونه G7 به قربانی بده. بازیکن سیاه که دیگه چاره‌ای جز پذیرش این قربانی نداره. یکی از نکاتی که من گفتم بهتون اجباری بودن تاکتیک هست. شما وقتی کیش هستی یا باید بزنی یا باید ببندی راه کیشتی یا باید فرار کنی. خب هیچ چاره‌ای جز زدن اینجا نداری. توی این وضعیتی که ما الان با هم بررسی می‌کنیم، شاه سیاه پس از این کیش مجبور فقط به خونه H8 بره. حالا این وضعیت خط کیش رو دقت بکنید. این میشه مهره کیش دهنده که باید در امن‌ترین نقطه ممکنه قرار بگیره. امنیتی که این مهره داره رو من بعداً با چند مثال بهتون نشون میدم که اگر امنیتی برای این مهره وجود نداشته باشه شما نمیتونید این تاکتیک رو پیش ببرید. بازیکن سفید که اینجا میتونه از تاکتیک کیش برخاست استفاده کنه، میاد پیاده F7 رو میزنه. شاه سیاه کیش شده، یا باید با وزیر راه رو ببنده که فایده‌ای نداره میخوره، یا باید شاه G8 کنه. مجدد بازیکن سفید میاد تو G7 کیش میده و شاه H8 میکنه. اینجا من از شما میخوام استاپ بکنید ویدیو رو و چند ثانیه با خودتون فکر بکنید که بهترین ادامه‌ای که میتونید انجام بدید توی اینجا و از این وضعیت نفع ببرید چیه برای بازیکن سفید. خب امیدوارم که تونسته باشید تصمیم درست رو گرفته باشید. اون کسایی که با خودشون فکر کردن ما بیایم فیل D7 رو بگیریم و باز شاه به خونه G7 بیاد و رخ در G7 کیشش رو بده و باز همین خط کیش تولید بشه و باز ما بیایم اسب B7 رو بگیریم، شاه به G8 بره و رخ G7 کیش بده، حالا بیایم سراغ گرفتن این وزیر، سخت در اشتباه بودن. درسته که اگر این اتفاقا بیفته به نفع شما، اما بازیکن سیاه سریع از این منجلابی که براش درست کردید خارج میشه. شما بعد از کیش تو G7 شاه به H8 میره. حالا اگر بخوایم به این فیل D7 رو بگیرید، بازیکن سیاه چرا نمیتونه از این دو خونه خارج بشه؟ یعنی مدام بعد توی G8 و H8 رفت آمدش رو انجام بده برای رفع کیش. اینجا میاد رخ F8 خودش رو قربانی میده و شما باید بگیرید این رخ رو. حالا توی G8 کیش میخوره، رخ G7 کیش، حالا شاه به F8 میره و این آسیاب شما دیگه قطع میشه و این وزیر داخل صفحه موندگار میشه. اما راه درست چی؟ راه درست اینه که شما وقتی که پیاده G7 رو گرفتید، شاه اومد به H8 و این ادامه رو انجام دادید، حالا اینجا سریعاً به خونه G5 برید و کیش برخواست رو روی وزیر انجام بدید و همینجا وزیر رو ازش بگیرید. این تنها چاره‌ایه که شما سوار عقبتون رو جبران میکنید و الان با 4 پیاده جلو برتری قاطعی دارید که بتونید این بازی رو ببرید. بریم مثال بعدی رو ببینیم که براتون آماده کردم. خب توی این مثال آقای کوپرهیک با آقای لیتیپ بازی داره. این بازی توی وین انجام شده و سال 1951. خب توی این مثال اگه دقت بکنید از لحاظ برتری نیرو بخوایم بررسی بکنیم، توی سواره سنگین که خب برابریم، اما توی سواره سبک یه اسب و فیل ما عقب هستیم. یعنی بازیکن سفید یه اسب و فیل عقب، از لحاظ پیاده‌ای هم که خب برابر، یعنی ما 6 امتیاز از حریفمون عقب. چه تکنیکی میتونه ما رو 6 امتیاز جلو بندازه؟ قطعا این آسیابادی
تکنیکی هستش که ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. اما درک این موضوع که ما کی آسیاب بادی داریم کی آسیاب بادی نداریم، نکنید آسیاب بادی موقع‌های اتفاق میفته که یک خط کیش برخاست برای ما ایجاد بشه و شاه حریف هم محدود باشه به یک سری رفع کیشای به قول معروف منظم که دیگه از زیر اون رفع کیشا نتونه خلاص بشه. توی این وضعیت بازیکن سفید میاد رخ J5 رو میزنه به خاطر اینکه از پیاده J6 دفاع داشت میکرد. خب بریم مثال شماره 2 رو با هم ببینیم. توی این مثال بازیکن سفید قصد داره تکنیک آسیاب بادی رو روی بازیکن سیاه پیاده بکنه. یکی از نکاتی که خیلی خیلی مهمه باید بدونیم که کی ما آسیاب بادی داریم و کی آسیاب بادی نداریم. ببینید یکی از گراهایی که ما میتونیم بگیریم توی بازی زمانی که این تکنیک برای ما وجود داره اینه که ما بتونیم خط کیش برخاست تولید بکنیم. الان به این خط توجه بکنید، من توی ادامه بازی بهتون میگم که چرا این خط رو براتون به نمایش گذاشتم. توی این وضعیتی که الان برای ما موجود هستش ما باید سعی بکنیم شاه حریف رو در منجلاب قرار بدیم که دیگه نتونه از زیر یک سری کیش های منظم خارج بشه. اینجا رخ J6 مزاحم این تاکتیک ما هستش. حذف مدافع انجام میدیم، وزیر در J5. حالا بازیکن سیاه اینجا محکومه که خب رخش زده شده و بتونه وزیر ما رو بگیره. و حرکت بعدی که انجام میدیم اینجا رخ در J6. شاه سیاه هیچ رفع کیشی جز شاه H7 رو نداره. حالا این خط کیشی که براتون توضیح دادم به وجود اومد. این همون مهره کیش دهنده‌ایه که گفتم باید در امنیت کامل باشه. خب اینجا وضعیتمون این شرایط رو داره. حالا رخ سفید میاد فیل D6 رو میگیره. شاه سیاه دو تا انتخاب داره، یا J7 یا J8 که هیچ فرقی به حال ما نداره و این فیل هم زده نمیشه. شاه میاد به خونه J7، رخ مجدد میاد تو J6 کیش میده تا باز این خط کیش برخاست رو تولید بکنه و شاه با زدن مهره کیش بشه. ببینید ما هر مهره‌ای رو میزنیم اون شاه باید کیش بشه. حالا شاه باز این دفعه J8 انتخاب کنه، هیچ فرقی به حال ما نداره، نمیریم خونه 3-7 پیاده رو بگیریم، میایم مجدد توی J6 کیش میدیم. حالا شاه باید به خونه H7 بره، باز ما میایم پیاده B6 رو میگیریم، شاه J7 بره، مجدد به J6 میریم، کیش میشه و باز این خط کیش به وجود میاد. حالا اصلی ترین شکار ما که این وزیر باشه انجام میگیره و وزیر آدو از بین میره. اگه دقت بکنید الان بازیکن سفید نه تنها عقب نیست بلکه هم یک رخ جلوه و هم از لحاظ پیاده‌ای دو تا پیاده جلوه. برگردیم ببینیم ابتدای بازی از لحاظ برتری نیرو چه وضعیتی رو داشتیم. از لحاظ برتری نیرو بازیکن سفید اینجا دو تا سوار سبک یعنی 6 امتیاز عقبه، اما مهره‌ای که سفید توی این تاکتیک گرفت رخ 5 امتیازی، پیاده 1 امتیازی، تا اینجا 6 امتیاز، 3 امتیاز فیل، 9 امتیاز، 12، 13 و یک وزیر 9 امتیازی، 22 امتیاز ما گرفتیم. اما چند امتیاز از دست دادیم؟ فقط یه وزیر 9 امتیازی. 22 امتیاز گرفتیم، 9 امتیاز از دست دادیم. چند امتیاز سود کردیم؟ قطعا توی اینجا ما 13 امتیاز سود کردیم. چه تکنیکی هست که ما بتونیم داخل یک وضعیت 13 امتیاز شکار داشته باشیم؟ این تکنیک آسیاب بادیه که میگم خیلی باید حواستون باشه که گیرش نیفتید. بریم با هم مثال بعدی رو ببینیم. خب مثال بعدی که انجام گرفته بین آقای گرامیسوف بوده و آقای اسمیسلوف، قهرمان جهان آقای اسمیسلوف بازیکن سیاه بوده که توی مسکو این بازی انجام شده. بازیکن مهره سیاه میاد وضعیت رو به وجود میاره. ببینید یک شعار توی مهندسی هست که میگه یا راهی خواهیم یافت یا راهی خواهیم ساخت. اینو باید بازیکن‌های تاکتیکی توی شطرنج اجراش کنن. یا وضعیت برای ما وجود داره یا وضعیت برای ما وجود نداره، ما باید اون وضعیت رو بسازیم. خب هر تاکتیکی یک سری علائم داره دیگه. مثلا ما توی این علائمی که میخوایم براتون توی آسیاب بادی بگیم گفتیم اون خط کیش برخاست رو باید به وجود بیاریم. الان اون علائمی که من مد نظرم هست توی این تاکتیک باید به وجود بیاد، بازیکن سیاه داره با قربانی دادن رخ H3 به وجود میاره. دقت کنید این قربانی که داره انجام میگیره میتونه پذیرشش رو از توی سفید داشته باشه، یعنی پیاده H3 بزنه، یا میتونه پذیرفته شده نشه. این قربانی عملا از سوی بازیکن سفید پذیرفته نشه، هر حرکتی که دلش میخواد، مثلا مثل وزیر در 3-6 انجام میگیره. اما وزیر در 3-6 رو اگه انجام بده چیکار کنیم؟ آیا پیدا میکنید این حرکت رو که بهترین ادامه سیاه چی باشه؟ امیدوارم که پیدا کرده باشید. فیل H2 کیش میدیم،
شاه مجبور به خونه H1 بره. حالا اسب در F2 و مات در 2 حرکت اتفاق میفته. پس تا اینجای کار حداقل میتونیم بگیم حرکت وزیر در C6 غلط. خب اگه نخواد این کار رو انجام بده، ما میدونیم که الان تم ما چیه؟ تم ما همین حمله رو بخوایم پی ببریم، اینجا بخوایم F2 رو بزنیم، این وزیر هستش و به عنوان مزاحم داره از F2 دفاع میکنه. پس الان اگه بخوایم طرح سیاه رو بدونیم چیه، وزیر به وزیر کردنه که بخواد این مزاحم F2 از بین بره و بعد فیل H2 که شاه H1 و بعدم اسب در F2 مات بکنه. توی این وضعیتی که میخوایم انجام بدیم، بازیکن سفید میگه خب چرا من نگیرم این مهره H3 رو. حالا اگه H3 رو بخواد بگیره توی H1 مات میشه، پس پذیرشش هم از سوی سفید رد میشه. بهترین دفاعی که اینجا بازیکن سفید میتونه داشته باشه دفاع فیل D4 هستش که این دفاع ما میگه که اگر شما بخوای وزیر به وزیر بکنی، من با فیل میزنم، حالا فیل H2 کیش بدی، شاه H1 و اسب در F2 رو با فیل در F2 پاسخ میده. اینجا بازیکن سیاه تصمیم میگیره بیاد رو بیاره به تکنیک آسیابادی. فیل H2 کیش، شاه H1 دیگه قید مات رو میزنه. حالا اینجا بهترین ادامه‌ای که سیاه میتونه انجام بده چیه؟ دوست دارم این وضعیت رو استاپ کنید و فکر کنید. امیدوارم که تونسته باشید وضعیت رو خوب درک کنید و تصمیم درست رو اتخاذ کنید. اینجا بازیکن سیاه میاد پیاده E5 رو با کیش میزنه. همونجور که میبینید توی این خط این پیاده آچمز و نمیتونه رخ H3 رو بزنه. شاه به خونه G1 میره. ما این فیل رو نمیزنیم، مجدد به H2 میاییم، شاه H1 میکنه و حالا فیل C7 کیش و باز هم نمیتونه این رخ رو شکار کنه چون آچمزه. شاه J1 و حالا وزیر به 6 شکار شد. ببینید قربانی H3 ما به کجا ختم شد؟ قربانی H3 ما به جای ختم شد که حریف یا باید مات بشه یا باید وزیر خودش رو از دست بده. بریم مثال بعدی رو با هم تحلیل بکنیم. خب این مثال بین آقای آلشن و آقای فلچر در لندن انگلیس سال 1928 اتفاق افتاده. توی این وضعیت یک نوع جدیدی از آسیابادی رو میبینید که خب فهمش به شدت سخته اگر که اون تکنیک آسیابادی رو خوب درک نکرده باشید. توی این وضعیت ما با اسب آسیابادی رو انجام میدیم. امیدوارم که بتونید بهترین تصمیم رو بگیرید. باز هم تاکید میکنم اگر دوست دارید آموزش این تکنیک براتون مفید باشه، استاپ کنید و با من وضعیت رو فکر کنید و تصمیم درست رو با خودتون بگیرید و بعد ویدیو رو پلی بکنید. خب امیدوارم که تونسته باشید تصمیم درست رو گرفته باشید به مانند مثال‌های قبلی. توی این وضعیت بازیکن سیاه روی وزیر و رخ سفید حمله سیخ کباب رو زده. ما اصطلاحاً به این حمله توی فارسی میگیم سیخ کباب که اگر وزیر کشیده بشه این رخ زده میشه. خب اگه این وضعیت رو خوب بررسی کرده باشید میبینید علاوه برترین نیرو مهره‌های سفید یک امتیاز جلو هستن، اما سفید در حمله سختی قرار گرفته که باید از این حمله خارج بشه. وزیر D3 و رخ F1 زیر حمله پیکانی یا همون سیخ کبابی که ما ازش یاد میکنیم توی کتاب ها قرار گرفتن و باید سریعا از این حمله خارج بشه بدون حتی کوچکترین ضرر. توی اینجا بازیکن سفید اگه بخواد وزیرش رو برداره رخ شکار میشه، رخ رو برداره وزیر شکار میشه. میاد قربانی وزیر در E4 رو انجام میده. این قربانی اینقدر سنگینی که مهره سیاه سوار خودش از دست داده و اگه نخواد بگیره یک سوار عقبه و یه پیاده از قبل عقبه دیگه اصلا بازی برای سیاه نمیمونه و باید تسلیم بشه. بازیکن سیاه این قربانی رو میپذیره. فیل در E4 کیش. شاه سیاه تنها راهی که داره باید بره به خونه H8. حالا مهره اسب میاد به خونه J6 و این کیشو میده و این خط کیش برخواستی که گفتم یا راهی خواهیم یافت یا راهی خواهیم ساخت. حالا ما این خط رو ساختیم. حالا از این کیش برخواستی که ما برامون به وجود اومده باید بهترین استفاده رو بکنیم. اسب میره خونه F8 و رخ رو میگیره. باز هم شاه سیاه اینجا اون کیش منظمی که گفتم بهتون قبلا رو باید انجام بده و چاره جز این نداره. حالا ازتون میخوام الگوی ماتی در این وضعیت به وجود بیارید. الگوی ماتی که بهتون میگم یعنی چی؟ یعنی سعی کنید توی ذهنتون به حالت یک
تجسم خلاقانه یک مهره رو بردارید و اصلا غیر از اون حرکتی که میخواد انجام بده، مثلا اسب هیچ وقت نمیتونه به صورت صاف حرکت کنه یا از خونه F1 به خونه H2 بره، خب از خونه F1 به خونه مثلا H5 بره، بردارید و بگید اسب من اگر در خونه H5 باشه این مهره اینجا قرار بگیره حریف مات میشه. حالا چی کار کنم اسبم به اون خونه قرار بگیره؟ اگه بخوایم همچین فرضیاتی تو ذهنمون بررسی بکنیم، الان اسب اگه از خونه F8 بتونه بیاد به خونه F7 شاه سیاه ماته، اما این کار شدنی نیست چون اسب حالت رخی حرکت نمیکنه. چی کار کنیم که اسبمون به خونه F7 برسه و سیاه از این وضعیت نتونه فرار بکنه؟ فکر کنید و نظرتون رو با خودتون در میون بذارید و ببینید آیا میتونید به این جواب برسید که اسب رو به F7 بذارید. خب جواب درست اینی که اسب G6 بیاد، شاه H7 کیش. حالا مانور اسب E5 و اسب F7 مانور درستیه که ما رو به این جواب میرسونه. اسب E5 کیش، این شاه مجدد کیشه و باید به خونه H8 بره. حالا اسب F7 مات، یعنی بعد از زدن این تاکتیک سیاه در مات فورس قرار میگیره اگر که بخواد این وزیر رو بپذیره و هیچ چاره جز مات شدن نداره. با هم بریم مثال بعدی رو بررسی بکنیم. مثال بعدی که میخوام براتون بررسی بکنم از بازی آقای لاسکر و آقای توره هستش که اینجا رنگ مهره برای آقای لاسکر سفید و آقای توره بازیکن سیاه. این دقیقا همون نکته هستش که بهتون میگم یا راهی خواهیم یافت یا راهی خواهیم ساخت. اینجا باید این وضعیت رو بازیکن سفید که آقای لاسکر باشه بسازه که خیلی هوشمندانه برخورد میکنه و فیل رو به خونه F6 میذاره. این آچمز بودن این وزیر ما که داره اینجا میخوره رو آقای لاسکر چشم‌پوشی میکنه. چرا؟ چون میدونه یه وزیر میده اما چند حرکت بعد مهره‌های فراتر از اون وزیر و امتیازات بالاتری گیرش میاد و اون وزیر رو هم جبران میکنه. آقای لاسکر از لحاظ برتری نیرو بخوایم بررسی بکنیم، اینجا بازیکن سفید 6 پیاده و بازیکن سیاه هم 6 پیاده. از لحاظ سواره سبک و سنگین هم برابر هستن با هم دیگه. پس اینجا وزیر خودش رو قربانی میده و به عبارتی یه حمله دوگانه ایجاد میکنه، رخ در J7 و وزیر در B5. خب بازیکن سیاه که میبینید وزیرش داره میخوره میگه بذار هم وزیرم نجات بدم و هم وزیر سفید رو بزنم. حالا با حرکت رخ در J7 اینجا بازیکن سیاه باید چیکار کنه؟ پاسخ شاه H8 رو بده. حالا این خط کیش برخاست و این مهره کیش دهنده که همون مهره امن ما هستش به وجود اومده. حالا اینجا ویدیو رو استاپ کنید و ببینید بهترین ادامه‌ای که بازیکن سفید میتونه انجام بده چی هستش. درست‌ترین ادامه‌ای که اینجا بازیکن سفید میتونه انجام بده اینی که بتونه پیاده ها و مهره هایی که در عرض 7 هست رو درو کنه و باز برگرده به خونه G7 و برگرده به خونه G5 و وزیر H5 رو شکار کنه. ببینیم با هم آیا این کار شدنیه یا نه. شاه به H8 میره، فیل به 7 زده میشه، شاه به J8 رخ J7، پیاده A7 زده میشه، شاه به J8 رخ J7 و حالا میایم سراغ شکار وزیر. خب اینجا سیاه میتونه یه حمله دوگانه‌ای بزنه به ما که بتونه بخشی از صدمه‌ای که بهش وارد شده رو جبران بکنه. خب ما اینجا بین رخ و فیل باید رخ رو نجات بدیم. خب رخ رو تو H3 قرار میدیم که وقتی زد یه پیاده دیگه هم ازش بگیریم. خب این وضعیتی هستش که برای ما پیش اومد، وضعیت فاینال و نهایی هستش که برای ما وجود میاد که ما در حال حاضر اگر حتی بازیکن سیاه این پیاده رو هم بزنه 3 پیاده از بازیکن سیاه جلو هستیم و برتری کاملا قاطعی هستش که بخوایم ازش استفاده بکنیم. این بازی که در سال 1948 بین آقای اویوه و آقای کیتو اتفاق افتاده رو میخوایم با هم بررسی بکنیم. تو این وضعیت فیل C3 سفید در زیر ضرب این اسب قرار گرفته، اما در ادامه اگر بهش بپردازیم این اسب کار خاصی نمیتونه انجام بده. رخ در G7، اسب در J7، رخ در J7، شاه H8. این خط کیش برخاست اتفاق افتاده، ولی سوالی که شما دارید اینه که این فیل در امنیت قرار نگرفته. درسته، اما من یه جوری دیگه جواب شما رو میدم. این اسب آچمزه، چون الان وزیر و رخ میتونن تو خونه H7 شما رو مات کنن. هر زمان که این اسب این فیل رو بزنه وزیر در H7 مات میشه. رخ در F7 کیش، اگر بخواد بزنه این فیل رو وزیر در H7 ماته. شاه مجبور برگرده به خونه G8 و رخ J7 کیش میده، شاه مجبور بهش 8 برگرده. حالا رخ در خونه E7،
شکار بزرگ خودش رو انجام میده. اگر باز این فیل زده بشه، باز هم وزیر در حاشف ماته، شاه میاد تو خونه جهش قرار میگیره و حالا وزیر بازیکن سیاه شکار میشه. این هم قربانی بود که داشتیم. یه مثال از آخر بازی با هم بررسی میکنیم که این تکنیک در آخر بازی اتفاق افتاده. بین دو بازیکن ناشناس این وضعیتی که براتون میشینم. بازیکن مهره سفید، علیرغم اینکه این پوزیسیون برایش همه شما شاید مساوی تلقی بشه که رخ و فیل در مقابل رخه، اما بازیکن مهره سفید با ایجاد یک حمله برخاسته بسیار زیبا میتونه این بازی رو ببره. امیدوارم که بتونید این مثال رو از پسش بربین و به موفقیت حل کنید. چند ثانیه به خودتون فرصت بدید که ببینید میتونید این مثال رو حل بکنید یا نه. بریم سراغ پاسخ این مثال. بازیکن مهره سفید میاد فیل خودش رو تو خونه B2 قرار میده. حالا با جوابهای گوناگونی از سوی سیاه ممکنه که برخورد بکنه. یکی حرکتی که الان پیشنهاد میدیم رخ H6، یکی ممکنه حرکت رخ F8 باشه، حرکت رخ F8، و دیگری ممکنه حرکت رخ A6 کیش باشه. همه رو با هم بررسی میکنیم به صبر. تو این وضعیتی که الان باش برخورد داریم، بازیکن مهره سفید که اومده حمله کیش برخاست رو اتفاق داده توی این وضعیت، میاد رخ 3-6 انجام میده که بخواد این رخ رو در آچمزی کامل قرار بده و بگیره. اما بازیکن سیاه میاد رخ H6 انجام میده. و اما پاسخ بازیکن سفید چی بتونه باشه؟ اینجا بازیکن سفید رخ J3 کیش میده و شما رو از حضور توی ستون G محروم میکنه. اگر رخ رو بیارید که خب میزنتون و بعد میبره شما. شاه باید خونه H7 بیاد، حالا رخ به J7 میره و حالت کیش برخاست اتفاق میفته. اما نکته خیلی خیلی مهمی که ما تو اینجا بهش برخورد کردیم اینه که ما از این کیش برخاست نمیتونیم استفاده خوبی بکنیم. عملا کیش برخاست ما به هیچ دردی نمیخوره، چون ما رخ باید خونه J6 بذاریم و شاه به خونه H7 میاد و از این رخ دفاع میکنه و زدن رخ هم که بازی رو به تساوی میکشونه. چی کار کنیم؟ نکته‌ای که هستش، فاصله بین شاه سیاه و رخش خیلی کمه و این موضوع ما رو آزرده خاطر کرده از این قرار که نمیتونیم این رخ رو بگیریم. باید یک حرکت اضافه بدیم به حریف و حریف رو در زوگزاوان قرارش بدیم. حرکت اضافه ما چه حرکتی میتونه باشه؟ حرکت انتظاری که نوبت بده به سیاه و شاهش نمیتونه تکون بخوره و باید با رخ تکون انجام بگیره و این رخ بلند بشه و از سر جای خودش و ما بتونیم با کیش برخاست به اون رخ حمله کنیم. دو تا حرکت میتونیم اینجا توی ذهنمون به وجود بیاد، یکی شاه A2 و یکی شاه B1. از نظر شما کدوم درسته؟ قطعا حرکت شاه B1 درسته. شاه B1 وقتی انجام بگیره، بازیکن سیاه اگر رخش رو توی هر خونه از اینجا تو ستون H قرار بده، رخ با کیش برخاستی که داره این رخ رو شکار میکنه. حالا اگر بخواد ما رو کیش بده، ما رفع کیشی انجام میدیم که خودمون باز شدیم یک کیش تولید بشه و اون بعد رفع کیش انجام بده و رخش شکار بشه. این هم از این حرکت انتظاری. اگر بخواد در عرض حرکت بکنه، مثلا خونه B6 رو طی بکنه، خب ما هم رخمون رو خونه B7 میذاریم و اون حتی اگر بخواد فیل ما رو هم بزنه، باز ما رخش رو میزنیم و مات با رخ میکنیم. بریم ببینیم اگر سیاه حرکت دیگه رو اینجا انجام بده چیه. سیاه مثلا بیاد حرکت رخ F8 رو انجام بده. رخ به خونه C7 این دفعه میذاریم که اجازه حضور در عرض 7 رو ازش بگیریم. مجدد همین حرکت رو انجام میدیم و اونو در وضعیت خفه شده قرار میدیم شاه رو که دیگه نتونه حرکتی انجام بده. حالا حرکت انتظاری رو میزنیم. اگه حرکت انتظاری ما شاه B1 باشه اینجا غلطه، چون وقتی رخ کیش بده دیگه رخ نمیتونه بیاد توی این عرض و رفع کیش انجام بده و این امکان براش نداره. پس ما شاه رو به A2 میذاریم که وقتی کیش داد، وقتی این رخ اومد به ما کیش داد، ما حرکت رخ A7 رو داشته باشیم که هم رفع کیش کنیم و هم کیش تولید بکنیم. حالا با این حرکت رخ حریف رو میگیریم. اما ادامه دیگری هم براش اگه بخوایم متصور بشیم، اینجا بعد از رخ شاه A2 حرکت زیرکانه رخ F6 که ما اگر بخوایم این رخ رو بپذیریم بازی پات میشه، که اینجا با حرکت رخ F7 یا رخ J6 این رخ از بین رفته و ما میتونیم به راحتی این رخ رو بگیریم و بازی رو به زیبایی تمام ببریم. و اما یک مثال دیگه به عنوان مثال آخر برای شما به نمایش میذارم. امیدوارم که از این مثال هم مفاهیم خوبی دستتون رو بگیریم.
تو این مثال باز هم آسیا بادیر داریم با مهره سیاه که بین آقای ناینر و آقای وسینگر انجام شده و این مسابقه در آلمان در سال 1944 انجام گرفته. بازیکن سیاه که آقای وسینگر باشه تاکتیک زیبای آسیا بادی رو اجرا میکنه. ویدیو رو استاپ کنید و بتونید بهترین تصمیم رو بگیرید تو این وضعیت. خب توی این وضعیتی که با هم مشاهده میکنیم آسیا بادی از جنس اسب زده میشه. خوب دقت کنید. شاه سفید که تو خونه حاشیه قرار داره از هر لحاظ بخوایم نگاه کنیم این شاه جایی نداره بره. اینجا که مهره خودش گرفته شده، اینجا هم که با فیل 3-7 توشش داده شده. پس این شاه یکی از شاهایی که به ما گرا میده که میتونیم رو سرش آسیا بادی رو بزنیم. حمله مهمی که ما میتونیم اینجا داشته باشیم با اسب تو خونه G3 هستش که هیچ امکانی الان برای ما نداره و تو خونه F2 هستش که خب دو تا مهره به عنوان مدافع حضور دارن. ما میبینیم چیکار میکنیم؟ مزاحم های خودمون رو تشخیص میدیم. میبینیم توی اینجا که اصلا دو تا دفاع داره، اصلا امکان پذیر نیست. توی اینجا یک دونه دفاع داره که این پیاده است. ببین با خودمون ساده تر صحبت کنیم. بگیم این پیاده داره هم از این خونه دفاع میکنه هم از کی؟ از این فیل. یعنی داره از این فیل هم دفاع میکنه. خب این یک سوار پروظیفه است، یه مهره پروظیفه است. پس ما بریم اینو در جای دیگه درگیرش بکنیم که خونه G3 برای ما آزاد بشه. وزیر در E3، پیاده در E3. حالا خونه G3 برای ما چی شد؟ خالی شد. ما میریم تو G3 کیشمون رو میدیم، شاه به H2 میاد، مجبور یعنی بیاد به H2. حالا شروع میکنیم به استفاده کردن از این وضعیت. ابتدا میام با یک کیش برخاست این رخ رو میگیرم و اون همون کیش های منظم رو باید داشته باشه. دقت کنید مهره ما در امنیت کامله، مهره کیش دهنده ما در امنیت کامله. شاه به H1 میره. حالا همون فرضیه‌ای که براتون مطرح کردم، اگر بخوایم یه مهره رو ورداریم و در حالت خلاقانه تجسم بکنیم تو کدوم خونه بذاریم که شاه سفید مات بشه؟ کاملا درسته، اسب سیاه رو برداریم و در خونه F2 بذاریم. اما این امکان برای ما نشدنیه. چه مانوری رو انتخاب بکنیم که اسب F2 برسه؟ آیا میتونید این مانور رو پیدا بکنید؟ تنها مانوری که ما رو به این گزینه میرسونه حمله اسب G3 کیش و حالا اسب خونه E4 و حالا اسب خونه F2. اگر بخواد رفع کیش شاه H1 رو انجام بده این خونه مات شده. اگر هم بخواد اینجا حرکت G3 رو انجام بده با استفاده از کیش رخ در F2 شاه به H1 میره و اسب در G3 مات میشه. امیدوارم که از دیدن این مثال ها لذت کافی رو برده باشید و تونسته باشم کمکتون بکنم برای یادگیری این مفهوم و در بازیاتون از این تکنیک استفاده کنید و حریفاتون رو غافلگیر کنید. تا دیدار دیگر، بدرود.